سلام، به آشپزخونه آنا خوش اومدین. امروز براتون یه سالاد یونانی خیلی خوشمزه در نظر گرفتیم. مواد تشکیل دهنده: کلم سفید، کلم بنفش، هویج رنده شده، شوید تازه، سس مایونز، نخود فرنگی، سیب و کنجد برای تزیین، ادویه ها، نمک، فلفل، آبیشن و چاشنی اون آب لیمو هست. دوستان عزیز، در ابتدا داخل یک کاسه بزرگ کلم سفیدمون رو میریزیم. بعد کلم بنفش رو بهش اضافه میکنیم. و سپس هویج رو اضافه میکنیم. و مواد رو به خوبی با هم مخلوط میکنیم. دقت داشته باشید هویج اگر زیاد از حد باشه مزه شیرین به خودش میگیره. دوستان عزیز، لطفاً برای حمایت از ما پیج رو سابسکرایب کنید و بر روی زنگوله کنار هم بزنید تا سریعتر از محتویات جدید پیجمون با خبر بشید. در صورتی که انتقاد یا پیشنهادی دارید برای ما کامنت بذارید. در این مرحله که مواد خوب با هم دیگه مخلوط شدن، شوید رو بهش اضافه میکنیم. شوید تازه عطر خیلی خوبی به سالادمون میده. بعد از اضافه کردن شویدا، نخود فرنگی به سالادمون اضافه می‌کنیم. مقدارش رو نگه می‌داریم برای تزیین. بعد مایونز رو بهش اضافه می‌کنیم. و خوب به همش می‌زنیم تا مایونز به همه قسمت‌ها برسه. و در آخر ادویه رو بهش اضافه می‌کنیم. نمک، فلفل و آبیشن. چاشنی آب لیمو بهش اضافه می‌کنیم. دوستان حتما این سالاد رو تجربه کنید. فوق‌العاده سالاد خیلی خوشمزه‌ای هست. در کنار خانواده‌هاتون نوش جان کنید. در کپشن ویدیو اطلاعات دارویی و خواص این غذا نوشته شده. میتونید مطالعه بفرمایید و استفاده کنید. الان دیگه سالاد ما کامل با هم دیگه مخلوط شده و ما چیدمانش رو براتون بنمایش دارم.
برای تزیین از هر ظرفی میتونید استفاده کنید برای سروش. ما این ظرف براتون انتخاب کردیم. از مواد داخل ظرف می‌ریزیم. چون ظرف ما شکل ماهی داره، ما سیبا رو مثل پولک براش تزیین می‌کنیم. سیبا رو خیلی قشنگ میچینیمشون. بعد از مقدار نخود فرنگی که برداشتیم برای تزیین نوک دومش استفاده میکنیم. و در آخر مقداری کنجد که بهش طعم فوق العاده میده روش تزیین میکنیم. دوستان عزیز، سالاد ما آماده است. حتما تهیه کنید، استفاده کنید و لذتش رو ببرید. نوش جان.